گرفتند، اما خیلی کم، زیرا کار بسیاری را انجام داده بودند. خانه برداشتند و این اولین کارشان نبود. در روسیه کار را برایشان یک میانروی همشهرشان یافته داده بود. حق هر نفر باید 100,000 روبل روسی میشد. از روی شنودی آنها مرد روس همه پولها را داده بود، اما همشهری فریب کرد. پولی ناچیز داد. رنجیدند، بچه ها زاری کردند، تولا کردند. دیدند که نشد، با دعوا برخاستند. حق خدمتشان را طلب کردند. همشهری بازم فریب کرد، گفت پگاه میارم. بچه ها دلپور شدند، به خانه اجارهشان برگشتند. خانه از چوب ساخته شده بود، یک آشیانه و خیلی فرسوده، دارای یک حجره تنگ و تاریک. چوبهایش کهنه و پوسیده. یکی از بچه ها پیلته برقی را روشن کرد. همه گردی آن نشستند، از بچگی و نورسی ها نقل کردند، از آرزوهایشان، از حال پدر و مادر و کودکانی چشم براهشان. کلانترشان که سعید نام داشت یکی به گریه در آمد و گفت به خدا بچه ها که من یاد کردم، دیگر نمیتوانم ایستادن. با وطن دیگر یک گوشه خاطر آدم جمع می شود. بالای این زنم کسل شده است. خدا میداند احوال آنها چی باشد. بچه های دیگر خاموش ماندند، اما درون می گریستند به آواز. چشمهایشان پر آب. یکی از بچه ها که صاحب نام داشت و شوخ بود یک بار از جایش برخاست و از تلفن موبایلش سرود ماند و به رقص در آمد. دیگران که به کارهای او عادت کرده بودند هم آوازش شدند و از جای برخاستند، رقصیدند. خیزید بچه ها، خیزید رقص میکنیم. گفت سعید کی میداند باز کی میرقصیم، کی خوشحالی میکنیم. این دنیا اینقدر دنیای نیست، امروز هستیم پگاهی. آنها تا نیم شب خرسندی کردند و رقصیدند. خیر اکنون بس بچه ها، خواب میرویم. انشاءالله پولهای ما را سحر میگیریم و خرید میرویم. شکر خدا کار دخترچم یک هفته پیش حل شد. گفته بود که آتا جان کرتکه ندارم، کرتکه هم بیار. کرتکه هم دریده است، هوای قشلاق خنک. انا ببینید همین پالتوچه زیبا را خریده بودم درست پیش. با ایما همراهش گپ زدم، نشانش دادم. همین قدر بی‌طاقت شد که بیزار کرد که بیا آتا جان بیا، تیزتر بیار. سعید این را گفت و پالتوچه سفید پشمی را به بچه ها نشان داد و باز پس داخل سلفانی مخصوص گذاشت. همه بیخبر از قسمت فردا به جای خوابشان در آمدند. ساعت 12 شب شده بود. بر اثر خستگی و ماندگی روزانه زود خوابشان برد. تقریبا ساعتهای 2 یکی از بچه ها با نام نظر بیدار شد. احساس کرد که نفسش میگیرد، گرم می شود. با ترس از جای برخاست. دید خانه پر از دود است. با نزدیکی در برآمدگاه جای پیچکه آتش گرفته است. نظر گمان کرد که خواب می‌بیند، اما سوزش چشمان و گلویش و نفس تنگی و سوختار در خانه یک لحظه هوشیارش کرد. رفیق هم پهلویش را که از جانب راست بود خواست بیدار کند، اما او نخیست. جسمش یخ شده و نفس نمی‌گرفت. به دهشت افتاد. با تمام آواز داد زد. سعید که از جانب چپش بود نالش برآورد. نظر تا سعیدی از بوی اوگر و دود به یاد را به پا راست کرد که الکی زبانه‌های آتش تمامی خانه را فرا گرفته بود. از پسشان نفر دیگری هم با عذاب برخاست. صاحب هر سه کرپه کهنه را به سر کشیده تخمیناً جانب برآمدگاه دویدند و خود را به بیرون افکندند. 2 نفر دیگر از بوی دود در خانه بیهوش و بیاد به هلاکت رسیدند و این 3 نفر نجات یافته با پای لوچ و لباسهای تنک در روی بروا ایستاده حیران و هراسان به 4 طرف می دویدند. آتش از تمام جای خانه بلند شده بود. سعید از سردی هوا کمتر به خود آمد و با آواز گریه آلود گفت پالتوی دخترچه ماند. دخترکم به امید بود دلکش می شکند، زیخ می شود. من چخیل دست خالی می روم. گفته بود که قشلاق خنک است، دخترکم خنک می خورد. و بعدن به گپ کسی گوش نداد و داخل خانه دوید. دقیقه نگذشته بالاچوب در خانه از بالا افتاد و راه خانه را بست. نظر و صاحب فقط چند لحظه داد و فغان و دلخراش سعید را شنیدند و هر دو بیهوش و بیاد به زمین افتادند. مردم گرد و اطراف جمع آمدند. هم شهری ها، همسایه های روز، ماشین پژر نیز
حاضر شد. 3 جسد را بیرون آوردند. آنها را شناخته نمیشد. نظر و صاحب بالای سرشان آمدند و در این میان تنها سعید را شناختند، زیرا هنوزم در بغلش پالتوچه دخترش را گرفته بود و گویا رها کردن نمیخواست. خدایا، عجب حکمتی و منظره دهشت آور و حزن انگیزی. همه جا سوخت، خاکستر شد، 3 نفر نابود شد. ولی همون پالتوچه‌ای که سعید با امید برای دخترچش خریده بود در درون سلفانی تاباور آسیبی ندیده بود. خداوند همه مسافران ما را در پناه عصمتش نگاه دارد. چند قبل یکی از دوستان نزدیکم از روسیه برگشت. با هم دور و دراز صحبت کردیم و گفت زیاویدین، کاری را که من در روسیه انجام میدهم اگر در وطن خودم کنم زندگیم شاهانه میگذرد. خدا نگهدارتان.